با عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما دوستان عزیزان، خیلی خوش برگشتید به کانال خودتون، کانال دکتر ای آی. با جلسه پنجم از سری آموزشی مقدماتی پایتون در خدمتتون هستیم. خب همونطور که جلسه قبل با هم دیگه بررسی کردیم، اومدیم پیاده سازی دستورات کنترل رو داخل برنامه‌مون اعمال کردیم و خب فهمیدیم که دستورات کنترل و شرط ها چطوری داخل برنامه‌مون پیاده سازی میشن و دستور ایف یگانه، دستور ایفی که فقط یه دونه شرط رو برای من ارزیابی میکرد رو بررسی کردیم. خب الان این جلسه میخوایم دستورات ایف دیگه رو با هم دیگه بررسی کنیم و چند مدل پیاده سازی اونا رو با هم دیگه داخل پایتون ببینیم. خب فرض کنید که چند خط کد داریم داخل برنامه‌مون و میخوایم دستورات شرطی رو یا حالا دستور ایف رو داخل برنامه‌مون پیاده سازی کنیم. گفتیم اولین دستور ایفی که بررسی کردیم دستور ایف یگانه بود، یعنی میومد فقط یه دونه شرط رو برای من بررسی میکرد. میگفتم مثلا اگه این شرط برقرار بود برای من پرینت بگیر یا فلان کار رو برای من انجام بده. خب گفتیم که این چی بود؟ این شرط ما بود و در صورتی انجام میشد، یعنی دستور پرینت و زیر مجموعه حالا دستور اون ایف زمانی اجرا میشد که این شرط من ترو بود. خب و اصلا دیگه اگه این شرط ترو نبود، شرط فالس بود، میومد از کجا برنامه رو شروع میکرد؟ میومد از قسمت مین برنامه‌ام، حالا به کل حالا اون چارچوب کلی که داریم کد نویسی میکنیم میگیم قسمت مین برنامه‌مون. حالا ایف داخل قسمت مین برنامه‌مونه و خب پرینت قسمت مین نیست، پرینت زیر مجموعه از دستور ایفه. میومد چیکار میکرد؟ و خب اگه شرط برقرار نبود، ترو نبود، میومد از قسمت مین برنامه‌ام حالا هرچی من کد نوشته بودم اونا رو انجام میداد. حالا میخوایم چیکار کنیم؟ حالا میخوایم بررسی کنیم مسیر دیگر رو برای برنامه مشخص کنیم، یعنی اگه ترو نبود بیاد چیکار بکنه. اگر کاندیشن من برقرار بود مثلا بیا چیکار بکن. حالا دوباره من خط شماره 1 میگم چیکار بکن. اگر برقرار بود مثلا بیا برای من پرینت بگیر. اوکی رو دوباره. ولی خب چیکار کنم که اگه ترو نبود یه کار دیگه رو برای من انجام بده؟ میگیم چی؟ else. ما کلید واژه‌ای داریم و دستوری داریم به اسم else. میگم اگر این شرط برقرار نبود، یعنی ترو نبود، بیا چیکار بکن؟ بیا دوباره مثلا پرینت بگیر، حالا یه کاری دیگه رو برای انجام بده، مثلا نو، حالا یه همچین چیزی. کلید واژه یا حالا دستور else زمانی اجرا میشه که شرط من فالس باشه، برقرار نباشه. دوباره برای اینکه زیر مجموعه else قرار بگیره پرینت من یا حالا اون دستورات من، دوباره باید فاصله داشته باشه، یعنی اون دستوراتی که میخوایم اگر شرط من برقرار نبود اجرا بشه باید زیر مجموعه else باشن، یعنی با 4 تا فاصله از هم، یعنی از قسمت مین برنامه من جدا بشن. حالا بریم یه مثال کاربردی رو با هم دیگه، یعنی یه مثالی که هم دستور ایف یگانه رو با هم بررسی کنیم، هم else رو با هم دیگه بررسی کنیم. بریم چیکار کنیم؟ حالا مثلا فرض کنید که من یه دونه نمره دارم که حالا مال یه دانش آموزیه و خب حالا میخوام بررسی کنم ببینم آیا حالا با توجه به این نمره‌ای که گرفته اون تو درسش پاس شده یا نه. اگر جی من بزرگتر از برای مثال 50 بود، چیکار کن؟ بیا برای من پرینت بگیر پس، یعنی قبول شد. بذارید یه پرینت دیگرم اینجا دوباره. حالا ببینید جی و دستور ایف و دستور یا تابع پرینت داخل مین برنامه من هستن. حالا توجه کنید که همشون توی خطن، خب و از این مجموعه هیچ چیزی نیستن، ولی تابع پرینت رو اینجا مشاهده میکنید. این تابع پرینت زیر مجموعه دستور ایفه و تو قسمت مین برنامه من نیست. حالا خب بریم این دستور رو اجرا کنیم ببینیم. یعنی من اصلا فقط یه دونه ایف یگانه رو بررسی کردم، فقط یک حالتش رو بررسی کردم، قسمت تروش رو بررسی کردم، یعنی گفتم در فالس چیزی ننوشتم. خب همونطور که مشاهده کردید فقط آوت آف کد اجرا شد برای من، یعنی الان جی برای من اجرا شده. خب الان من اگه جی رو فراخوانی بکنم میبینید که مقدارش هنوز هست و این پرینت برای من اجرا شده و خب حالا دستور ایف هم بررسی شده، ارزیابی شده، ولی چون شرط من برقرار نبود، این یعنی این پرینتی که اینجا هست برای من اجرا نشده. دستور else همونطور که مشاهده میکنید else هم قسمت مین برنامه من نوشته میشه و زیر مجموعه ایف نیست. خب میگم اگه در غیر صورت اگه این شکلی بود برای من چیکار بکن؟ برای من پرینت بگیر که failed. خب یعنی اینکه مثلا پاس نشده. حالا دوباره بریم این سلولمون رو اجرا کنیم ببینیم خروجیمون چی خواهد. همونطور که مشاهده کردید چیکار کرد؟ اومد قسمت else برنامه گفتیم که این فالس بودن شرط ما رو ارزیابی میکنه و این حالا خود دستور ایفی که هست قسمت یعنی ترو بودن برنامه‌مون رو ارزیابی میکنه.
خب اصلا بریم حالا این کدی که اینجا هست رو با هم دیگه تریس کنیم یا ببینیم مثلا چه اتفاقی افتاده داخل این کد. خب تو خط شماره 1 اومده متغیر منو ایجاد کرده و داخل حافظه داخل رم ذخیره سازی کرده. خط شماره 5 من یه دونه دستور ایف دارم، همونطور که مشاهده میکنید یه دونه شرط. گفتیم که حالا دستور ایف میاد ببینه آیا این شرط برقرار هست یا نه. چیکار میکنم؟ چون من الس دارم و حالت دوم برنامه‌مو، یعنی حالت دوم این مسیری که میخوام برنامه‌م بره رو باهاش کنترل کردم و پیاده سازی کردم، الس قسمت فالس برنامه رو ارزیابی میکنه. این پرینت هم که قسمت مین برنامه منه در هر صورت چاپ میشه، اصلا ربطی به اون دستور ایف یا الس نداره. توجه کنید دوستان، همونطور که قسمت ها یا جلسات اولم بهتون گفتم خیلی قراره که محور ایرورها، محور استثناها با هم دیگه آشنا بشید. توجه کنید که اون ایرورهایی که ما ممکنه داخل دستورات ایف داشته باشیم این ایرور هست. این ایرور برای ما چی رو مشخص میکنه؟ میگه زیر مجموعه دستور ایفی که برای من اومدی پیاده سازی کردید توی خط نیستن. با هم دیگه با دستور ایف یگانه آشنا شدیم. دستور ایفی که میومد دو حالت برنامه منو بررسی میکرد، دو تا شرط و دو تا مسیری که ممکن بود رو بررسی میکرد. آشنا شدیم با دستور else و خب حالا میخوایم دستورات ایف که به هم دیگه وابسته هستن. خب یعنی دستوراتی که چندین شرط رو میتونیم باشون ارزیابی بکنیم رو با هم دیگه مورد بحث و بررسی قرار بدیم. فرض کنید که خب من مثلا دوباره چندین خط کد دارم، همون جی دارم که مساوی با سی هستش و میخوام حالا اینو در حالتهای مختلف ارزیابیش بکنم. اگه نمره من یعنی بزرگتر از حالا اون جی من بزرگتر از 90 بود، پرینت بکن ای تو ای رو گرفتی. خب حالا میخوام گرید بندی های مختلف رو با هم دیگه ارزیابی بکنم. دستور دیگه داخل پایتون داریم که میشه باهاش دستورات ایف وابسته، دستوراتی که ایفی که به هم وابسته هستند رو پیاده سازی کرد. ال ایف مخفف حالا else if هستش. در غیر این صورت اگر جی من بزرگتر از برای مثال 80 بود، پرینت بگیر برای مثال بی رو. خب دوباره با توجه گفتم که میتونید شرط های مختلفی رو به این طریق با هم دیگه ارزیابی و مقایسه بکنید. دوباره مثلا میگم در غیر این صورت اگر if مثلا جی من بزرگتر از 70 بود، پرینت بگیر سی رو. شما میتونید حالا دستور else هم داخل اینا بیارید، اختیاری هستش، یعنی میشه بیاد میشه نیاد. اگه بیاد که شما میتونید خب یه حالت دیگر رو هم باش ارزیابی بکنید. خب شما فرض کنید که من همون خط اولم، درسته خط اولم یه متغیر ایجاد شده با دستوری هستش که همواره با هم دیگه پیاده سازی شد دیدیم. خب دستور ایف اول میاد چیکار میکنه؟ میاد بزرگتر از 90 بودن نمره منو ارزیابی میکنه، درسته؟ اگه بزرگتر از 90 بود میاد برای من پرینت میکنه ای رو. و خب دست خط شماره 4 میاد بزرگتر از 80 بودنش رو برای من ارزیابی میکنه. دستور اف خط 6 در واقع اینا دستورات ایف من هستن. ایف خط 6 میاد چیکار میکنه؟ بزرگتر از 70 بودنش رو بررسی میکنه. و خب توجه کنید اتفاقی که الان اینجا میفته، این دستورات وابسته به هم هستن، از هم مستقل نیستن. هر کدوم از این خط ها وقتی که به اولین شرط تروی من رسید، حالا اینو بذارید برای مثال همین نمره رو بکنیم 71. خب اومد به اولین دستور ایفی که رسید و دید که شرط من برقرار هست، دیگه بقیه رو مورد بررسی قرار نمیده. همون دستورات ایفی که داشتیم ایف های مستقل بود، دونه بدون مستقل و جدا از هم می اومدن ارزیابی می شدن. دیگه این شکلی نیست. این دستورات ایف و با توجه به حالا الای ایفی که داخلشون هست، دستورات ایف من اون شرط برقرار بود، دیگه بقیه رو بررسی نمیکنه. و خب این نکته خیلی مهمیه. اگه شما سرعت براتون مهمه داخل کدتون، بهتره که از الای ایف استفاده کنید به جای اینکه ایف های مستقلی رو داخل برنامه‌تون و داخل کدتون پیاده سازی کنید. همونطور که مشاهده میکنید من این برنامه رو پیاده سازی کردم، حالا میخوام اجراش کنم ببینیم که اصلا چطوری قرار اجرا بشه. خب اجراش میکنم، همونطور که میبینید فقط سی برای من، یعنی خروجی فقط گرید سی رو برای من اومد و خروجی داد. else هم اختیاریه، شما میتونید دستور else رو داخل برنامه‌تون اعمال کنید. else آپشنال، گفتیم که دستور else من اختیاریه، میتونید اجراش کنید و خب داخل برنامه‌تون دیگه بعد از الیفی که رو بود دیگه اجرا نمیشه. خب من میتونم داخل مین برنامه‌م دوباره مثلا یه حالت دیگه هم داشته باشم. برای من قسمت مین برنامه‌ام اجرا میشه، یعنی از این خط شماره 7 که داخل برنامه میاد بیرون، میاد میره تو قسمت مین برنامه‌ام، هر چی که داخل مین برنامه منه اجرا میشه. بریم یه مرور کلی داشته باشیم به مباحثی که این جلسه با هم دیگه پیاده سازیشو یاد گرفتیم.
همون قسمت else برنامه‌مون گفتیم ما میتونیم با دستور یا کلیدواژه else بیایم حالت دوم برنامه‌مون رو ارزیابیش رو پیاده سازی بکنیم. if میاد حالت true بودن و else میاد حالت false بودن برنامه منو بررسی میکنه. با اروری آشنا شدیم به اسم indentation error، اون زیر مجموعه ای که برای دستور if مورد استفاده قرار دادید توی یه خط نیستن، یعنی فاصله مناسبی با هم دیگه ندارن. یکیش 4 تا فاصله داره، یکیش 2 تا فاصله داره. خب اومدیم دستور else if یا elie if رو با هم دیگه بررسی. معنیش هم اینه دیگه، در غیر این صورت اگر، همون مخفف else if elie if. خب اومدیم گفتیم که این دستورات به صورت وابسته هستن، یعنی دستورات ایف به هم وابستن و هر جا که حالا دیدید که خط شماره 7 که شرط من برقرار بود دیگه از اونجا میاد بیرون، یعنی از اون حالت برنامه میاد بیرون و دیگه حالتهای بعدی رو بررسی نمیکنه. امیدوارم که مطالب به دردتون خورده باشه و ممنون از وقتی که در اختیار ما قرار دادید. ممنون میشم اگر مطالب حس کردید که براتون مهمه با لایک، سابسکرایب و کامنت باعث بشید افراد دیگه هم که حالا دنبال یادگیری زبان پایتون هستن بتونن از مطالب استفاده کنن. جلسه بعدی قراره که در رابطه با دستورات تکرار با هم دیگه بحث کنیم. تا جلسه بعدی، به امید دیدار.